به بهانه پخش سریال اوشین از شبکه تماشا امروز میخوام درباره سریال اوشین براتون صحبت بکنم. رونالد ریگان، رئیس جمهور وقت آمریکا، زمانی که سریال اوشین پخش میشده ایشون رئیس جمهور آمریکا بوده. خودش میدونید بازیگر بیش از 50 تا کار هنری رو بازی کرده. زمانی که رئیس جمهور بوده در مصاحبه با شبکه NHK، یعنی همون شبکه‌ای که سریال اوشین رو پخش میکرده و آسادورای اوشین رو پخش میکرده، حالا در آسادورا بعدا براتون توضیح میدم، مصاحبه میکنه و از مردم ژاپن به دلیل سخت کوشی، مقاومت و مهربونیشون تقدیر و تشکر میکنه. مردم ژاپن رو تحسین میکنه، تمجید میکنه و اشاره میکنه به اوشین. البته گفته میشه اونجا وقتی میخواد بیاد اوشین رو تلفظ بکنه اوشن میگه، یعنی شبیه اقیانوس تلفظ میکنه که خب شاید یعنی خودش سریال رو ندیده، بهش گفتن که حالا که میخوای بری مصاحبه بکنی یا ازش سوال میکنن راجع به سریال اوشین یا نظرت درباره ژاپنی ها اینو بگو، نمیدونیم. به هر حال ممکنه اینجور باشه. همینطور خود سایت شبکه NHK رو من نگاه کردم به زبان ژاپنی، در اونجا آمار تمام آسوداراها، یعنی همون سریال های صبحگاهی ژاپنی خودش رو آورده از سال 1964 تا سال 2024. البته مشخصه که تا سال 2026 چه آسادورایی قراره پخش بشه. حتی بازیگران و قهرمان های اون سریال ها الان مصاحبه کردن و بعضیشون در مصاحبهشون گفتن که ما میخواهیم و امیدواریم که نور صبحگاهی رو بر کشور ژاپن بتابانیم. تقریبا یه همچین چیزی. حالا ترجمه توی آمار ریاضی، بریم یه مقدار توی واقعیت و رئال هم نگاه بکنیم. توی 3 تا بخش امتیازبندی کردن. امتیازبندی ها اکثرا درصد زیر 20% یا حدود 20% رو به دست می آورند، در حالی که در 3 تا بخشی که میگم، در 2 تا بخش، یعنی در بخش بهترین نمایش، پیک نمایش 62.9% اوشین اول میشه و همینطور با اقتدار در بخش میانگین مخاطبین که از قسمت اول همچنان پایبند بودن به سریال و تا قسمت آخر سریال رو دنبال کردن و دیدن، با درصد اعجاز آمیز بالای 50%، حدود 52%، سریال اوشین باز با اقتدار در صدر تمام 107 آسادورهایی قرار میگیره که از سال 1964 تا 2024 پخش شده. خیلی واقعا جالب و عجیبه. یه نظرسنجی توی ژاپن 2 سال پیش انجام میشه. از 3312 نفر نمونه میان انتخاب میکنن، میگن شما بیا توی نظرسنجی شرکت بکنی. نظرسنجی اینترنتی بوده. ازشون میپرسن که آیا اول آسادورا را میشناسید؟ آسادورا به همون سریال های صبحگاهی ژاپنی میان که ساعت 8 صبح پخش میشده، 7:30 9 صبح، بستگی داشته ساعت پخشش تغییر پیدا میکرده. همشون مال شبکه NHK. 92% میگن بله میشناسید. بعد میگن ما 500 نفر رو انتخاب کردیم از همه سریال های آسادورا که از سال 1963 الان کیم، الان 2023، یعنی 60 ساله داره هر روز صبح آسادورا پخش میشه. کامان، ببینید ما کجاییم و کشورهای دیگه کجا. ازشون میپرسن از بین 500 نفر قهرمان مرد و زنی که انتخاب میکنیم از بین این سریال ها کدوم به نظر شما بهتر از هم است و با اکثریت اوشین رو انتخاب میکنن. من یادم نمیاد، شاید شما یادتون بیاد، در آمریکا زمانی که سریال اوشین میخواسته پخش بشه به شکل نوارهای ویدئوییش موجود بوده. این نوارهای ویدئویی داخل استورهای فیلم و سریال بوده که بیشتر استورهای فیلم و سریال ژاپنی اینها رو کرایه میدادن. این نوارهای ویدئویی هر کدوم داره 7 یا 8 قسمت کوتاه بوده و خیلی از نوجوانای آمریکایی خاطراتی که از اون زمان دارن اینه که خوششون نمی اومده که خانواده‌شون میرفتن سریال اوشین رو کرایه میکردن جای فیلم های سریال های دیگه شاید خود آمریکایی. 私はそげな女では。僕のうちに山形の在から奉公に来てた女の子がいてね、おしんさんその人に似てるんだよ。けど僕の気持ちを知っておふくろはその人に暇を出してる。 موسیقی دلنشین و زیبای سریال اوشین
که در تیتراژ سریال پخش می‌شده و خیلی ها بهاش خاطره دارن و این موسیقی هم یکی از بخش‌های خیلی جذاب سریال بوده که باعث می‌شده خیلی از مخاطبین جذب سریال بشن. و همینطور موسیقی متن سریال یک مدیر موفقی داشته، مدیر موسیقی میگیم یعنی آهنگساز موفقی داشته به اسم آقای کیوچی ساکاتا که آقای کیوچی ساکاتا خودش استاد دانشگاه شوبی در ژاپنه و همینطور تا سال 2019 بر اساس سایت خودش که این هم سایتش دارید میبینید در موزه هنر استان شیزوآکا اجرا داشته. پس نشون میده چقدر آدم موفقیه. بیش از 108 کار برای انیمه، فیلم، سریال ایشون انجام داده و پیغام‌های زیادی از کشور آمریکا، اندونزی، از هند توی یوتیوب راجع به اوشین خوندم. حتی یه هنرمند پیدا کردم که فکر میکنم کارش خوانندگیه، هندیه و اسمش اوشینه. نمیدونم اوشین جایی اسم هندی بوده که او گذاشته رو خودش یا براش انتخاب کردن یا مربوط به سریال اوشین بوده که اسمش اوشین شده. اگه یه وقتی گذرتون به ژاپن افتاد حتما از سوپرمارکت های زنجیره مکس و والو دیدن بکنید. البته نمیتونید راحتم از دستش بدید، تو هر گوشه کنار ژاپن که برید پیدا میکنید. حدود 740 تا فروشگاه زنجیره‌ای سوپرمارکتی مواد غذایی داریم در ژاپن که به اسم مکس والو هستن که گفته میشه، البته شاید هم شایعه باشه، که الگوی اصلی شخصیت اوشین این خانم بوده که اولش سبزی فروش بوده و بعد از اون تونسته با تلاش و زحمت و سختی زیاد این سوپرمارکت رو تأسیس بکنه تا جایی که بعداً برسه به بچه هاش و نوادگانش و الان توسعهش بدن، هی بیشترش بکنن. 740 تا فروشگاه تو ژاپن، 92 تا هم خارج از کشور ژاپن مکس والو داریم. و البته شاید از این خانم کاتسو نزدیکتر به شخصیت اوشین خانمی بوده اسم خانم مایومارو. خیلی تلفظ ژاپنیا سخته، ولش کن. خانم مایومارو کسی بوده که اولش ایشون هم با سختی زیاد یه مهمون خونه ای رو راه میندازه و بعد از اون میشه صاحب مهمون خونه مایومارو. ایشون همزمان با پخش سریال اوشین شخصیت کهنسال و سالخورده اوشین، پخته اوشین میاد و خاطرات کودکی و میانسالیش رو تعریف میکنه. ایشون هم دقیقاً در همین سن و سال بوده. خالق اثر اوشین خانم سوگاکا هاشیدا در یه مصاحبه‌ای میگه که فکر میکردم که با پخش سریال اوشین و اون چیزی که من نوشتم اسکریپتشو قرار هست کشور ژاپن، بعضی از مردم ژاپن به عنوان کشوری شناخته بشه که جنگ طلبه و دنبال جنگ بوده و این سختی‌هایی که اوشین میکشه حاصل زمان جنگه، حاصل وقایع بد جنگه و من میخواستم این رو بیشتر به تصویر بکشم به خاطر نفرتی که از جنگ داشتم. فکر نمی‌کردم که این تازه برعکس باعث بشه که مردم ژاپن در بین مردم دنیا تبدیل بشوند به یک مردم صلح طلب مهربان، نمادی از مقاومت و سخت کوشی و هرگز ناامید نشدن. من فکر نمی‌کردم اینطور بشه که خب اینجور میشه و به نظر من و حتما به نظر خود خانم هاشیدا و خیلی از ژاپنی‌ها در فرهنگ خود ژاپنی‌ها هم تاثیرگذار بوده. یعنی این سریال وقتی پخش شده و اینقدر علاقه نشون دادن باعث شده که روی ذهنشون، روی کارشون، روی فعالیتشون تاثیر داشته باشه، یعنی سخت کوش‌تر بشن و شاید مهربون‌تر. بریم یه مقدار راجع به بازیگرای نقش اوشین صحبت بکنیم. خانم آیاکو کوبایشی کسی که نقش کودکی اوشین رو بازی کرده در 51 سالگی به سر میبره. این خانم بیش از 32 کار دیگه بعد از اوشین با ایفا کرده. در واقع اولین کار هنریش کار اوشین بوده. در سال 1984 یعنی یک سال بعد از پخش سریال اوشین در فیلم انیمیشنی که به اسم اوشین ساخته میشه هم نقش صدای کودکی اوشین رو بازی میکنه. همینطور در فیلمی که در سال 2013 به اسم فیلم اوشین، فیلم سینمایی اوشین پخش میشه، نقش شخصیتی به اسم مینو رو بازی میکنه. خب دیگه اون موقع بزرگ شده، نمیتونسته نقش اوشین رو بازی کنه. شاید میتونسته نقش میانسالی اوشین رو بازی بکنه، شاید ازش دعوت کردن یا یه نفر دیگر رو انتخاب کردن. به هر حال در اونجا کسی که نقش کودکی اوشین رو در فیلم 2013 بازی میکنه کوکون هاماداست. اون هم اولین کار هنریش اوشینه، یعنی فیلم اوشینه، ولی تا سال 2016 بیشتر فعالیت نداشته. شاید تو آب نمک خوابونده، خواد ما رو مستفیض بکنه. ولی برخلاف سلف جلبش کوبایاشی
که تا همین اواخر فعال بوده و در فیلم ژاپنی، میتونم بگم ژاپنی هندی حتی، چون فیلمش خیلی شبیه فیلم‌های هندیه، به اسم کانداک سما بازی کرده، یعنی مانند یک کوه، که داستان یه خانم سریلانکاییه که با یک مرد ژاپنی میخواد ازدواج کنه ولی اتفاقات مختلفی این وسط میفته. دومین نفری که نقش اوشین رو بازی کرد خانم یوکو تاناکا بود. یوکو تاناکا از محبوبیت بیشتری حتی نسبت به کودکی اوشین، اون بازیگر کودکی اوشین، هم برخوردار بود. در بیش از 47 کار دیگه غیر از اوشین بازی کرد. تا همین اواخر هم در سال 2013 در فیلم تحسین شده و واقعا فیلم خوب مانستر، یعنی هیولا، که فیلم ژاپنی هست ولی من تو عکساش دیدم بازیگران آمریکایی هم بود، آخر متوجه نشدم که چی به چیه، شاید اینجا سایت IMDb قاطی کرده بود، شاید هم واقعا همینطور بوده. بعد بریم فیلم رو نگاه بکنیم تا بفهمیم چیه. در فیلم مانستر بازی کرده، فیلم مانستری که خودش حدوداً 40 تا نامزدی برای جوایز مختلف و 10 تا جایزه هم برده. در این فیلم ایشون یه نقش فرعی رو البته بازی میکنه. تاناکا در کارهای یوجی ساکاماتو، کارگردان نویسنده معروف ژاپنی، حضور ثابتی داشته. فیلم مادر و فیلم آنونه نمونه های از این فیلم هاست. نفر سوم لیستمون تو بخش بازیگری خانم نوبوکو اوتاباس، کسی که نقش پختگی و سالخوردگی اوشین رو بازی میکنه. ایشون بازیگر خیلی مطرحیه توی ژاپن، حدود 174 تا کار انجام داده بوده. بی خود نیست که ایشون رو به عنوان نقش کهنسالی ژاپن انتخاب کردن و کاملا از نوع بازی ایشون در اون سال داریم صحبت کنیم، 1983، پیداست که بسیار بازیگر خوبی هم. ایشون بیشتر از 40 تا کار با کانتو شیندو، کارگردان مطرح ژاپنی، انجام میده و بعد از 40 تا کار دل کارگردان رو میبره و باهاش ازدواج میکنه. باور کنید یا نه، ایشون در سال 1373 به شمسی بخوایم حساب بکنیم، یعنی دقیقاً 30 سال پیش فوت میکنه. روحش شاد. سریال اوشین در 60 کشور جهان پخش شد. خانم هاشیدا، نویسنده این درام صبحگاهی ژاپنی، برنده جایزه فرهنگ کشور ژاپن شد. این خانم در مصاحبه‌ای در یک جا گفت از الهاماتی که باعث شد سریال اوشین رو بنویسم، رابطه پرتنشم با مادر شوهر خودم بود، چون مادر شوهرم بهم در برخی مسائل گیر میداد یا میگفت که یک غذایی رو بلدی درست کنی، بلد نیستی درست کنی و یک سری تنش ها این وسط به وجود اومده بود. یک بخشی از سریال اوشین رو من از همین اتفاقات که برای خودم افتاده بود گرفتم. در زمانی که اوشین پخش میشده یه اصطلاحی درست شده بوده در کل دنیا تقریبا به اسم اوشین دروم، یعنی تب اوشین. حتی به نحوی بوده که در کشور تایلند کابینه وزرا وقتی می‌خواسته تشکیل بشه، کابینه دولت در واقع وقتی می‌خواسته تشکیل بشه، ساعت جلساتشون اینجوری تنظیم می‌کردن که همزمان پخش سریال اوشین نباشه، که خودشون هم بتونن شاید در کنار خانواده خودشون حتی به تنهایی علاقه داشتن برن و تماشا بکنن. یه ضرب المثلی درست شد در کشور قرار، یعنی مثل اوشین رنج کشیدن. یا در هنگ کنگ خانه اوشین درست شد، الان عکسشو می‌بینید، سوپرمارکت مواد غذایی هست. در زبان ژاپنی اگه کسی بهتون بگه اوشینتو، حتی ربطی به خود سریال اوشین نداره. این اصطلاح کسی بهتون به زبان ژاپنی بگه اوشینتو، یعنی حالم بده، حالم خرابه. تا ویدیو بعدی. آیاکو کوبایاشی، کسی که نقش کودکی اوشین رو. ژاپن چیه؟ آخه وسط برداشت 3 سرفه. بسیار آدم معروفی بوده زمانی که نقش کهنسالی ژاپن. چرا هی به جا اوشین میگم ژاپن؟ البته بهتون گفتم یا نمیدونم الان دارم میگم. به هر حال